با درود خدمت شما عزیز دلم. عزیزم در خدمت هستم با یک انرژی خوانی دیگه از سری انرژی خوانی های حال کراش. موضوع این لحظه انرژی خوانی ما این هستش که چه چیزی در خصوص با شما ذهن کراشت رو درگیر کرده. بله، با نام و یاد خداوند و یاری کائنات انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شخص شما همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. آمین. ببینیم چه چیزی هست در شما، چه نکته‌ای، چه مسئله‌ای وجود داره و یا چه رفتاری، چه چیزی که ذهن این فرد رو مشغول کرده. با نام و یاد خداوند و یاری کائنات انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. آمین. مسئله‌ای که داره اینجا بهش اشاره میکنه، یکی از دلایلی که حتی ممکن هستش که باعث این شده باشه که کراش شما هیچ حرکتی انجام نمیده و جلو نمیاد، میتونه دلیلش بله این باشه که احساس میکنه این مسئله‌ای که ذهنش رو درگیر کرده، احساس میکنه که راه‌ها براش بسته هستش. یک سری مسائلی که در مورد شما این فرد شنیده یا احساس میکنه. بریم جلوتر ببینیم چی هستش. بله، و چیز دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه در اینجا، انگار که احساس میکنه که شما محافظت میشید. هستن آدمایی که شما رو محافظت که چه عرض کنم، هستن آدمایی که شما رو زیر نظر دارن و احساس میکنه که هستن کسایی که با شما کار دارن، به قول معروف آدمایی که بعدشون نمیاد درد سر درست کنن. بنابراین برای در واقع محافظت از شما هستش که یه موقع‌هایی جلو نمیاد، پیش خودش فکر میکنه که شاید برای شما درد سر شه. حالا میتونه به خاطر اگر این فرد شما رو تو محل کار میبینه، توی فامیل میبینه، تو در همسایه میبینه، جایی میبینه، یه همچین حسی رو در خصوص با این فرد داره کائنات بهش اشاره میکنه. دست و پا بستگی هایی در شما میبینه، محدودیت هایی در مورد شما حس میکنه، احساسش بر این هستش. و مسئله‌ای که کائنات داره بهش اشاره میکنه، ممکن هستش که این مسئله رو از طریق رفتار شما حس کرده باشه، رفتار شما. و کائنات داره میگه که به زودی مشخص میشه، یعنی که عین روز برای شما اون مسئله روشن میشه، متوجه میشید که این فرد چرا اینطور فکر میکنه، دلیل اینکه چرا اینطور فکر میکنه رو به زودی شما متوجه خواهید شد. بله، و از طرف دیگه اینکه شاید شما امتناع کنید اگر شما تعهدی نسبت به فردی دارید و یا مسئله‌ای وجود داره. تعهد نسبت به فرزند از همسر سابق میتونه باشه، نسبت به خانواده میتونه باشه، نسبت به فرد یا افرادی میتونه باشه، نسبت به مسائل کاری میتونه باشه. به هر جهت یک تعهد رو حس میکنه این فرد، چیزی که کائنات داره بهش اشاره میکنه. و از طرف دیگه شما رو فرد قدرتمندی میبینه، یعنی که یه موقع پیش خودش فکر میکنه شما خیلی زرنگ هستید، میتونی از پس مشکلاتت و مسائلت بر بیای. اینطور هم حتی در موردت فکر میکنه. ولی مسئله مهمی که وجود داره این هستش که این فرد احساس میکنه که شاید اگر به سمت شما حرکت کنه شما قبولش نکنید، به خاطر یک سری مسائل، یک مجموعه رو در واقع داره، یک مجموعه افکار رو در خصوص این فرد داره نشون میده، یک موضوع، یک مسئله نیستش. ولی کارت عرابه رو داریم در اینجا، مسئله که میتونه هم قسمت مثبت داشته باشه هم قسمت منفی داشته باشه. و این فرد در خصوص با رابطه با شما همونطور که مشکلاتی رو میبینه، موانعی رو میبینه، یک راه حلایی هم بنابراین براش در نظر داره. احساس وجود یک راه حل رو هم داره بهش اشاره میکنه کائنات. بله، دقیقا احساس میکنه که
نه فقط مشکلاتی وجود داره بلکه راه حل هایی هم در خصوص این مشکلات وجود داره، چیزی که این فرد حس میکنه در خصوص مسائل مربوطه به شما. خبرهایی شنیده جدیدن این فرد، خبرهایی شنیده که خب براش خیلی خوشحال کننده بوده، شادی آفرین بوده، ولی این خبرها در خصوص اختلاف شما با فردی رو داره نشون میده یا افرادی رو نشون میده. حالا یا اینکه اظهار نظر کردن فرد یا افرادی در مورد شما، به طور مثال همکار شما هستش این فرد، اختلاف بین شما افراد دیگر رو حس کرده اونجا، و یا اینکه احساس کرده که هستن کسانی که با شما پشت سر شما اختلافایی دارن، با پشت سر شما صحبت‌هایی میکنن رو، یا حالا تو جمع خانوادگی هر جا یه همچین حسی رو، یا اختلاف بین شما و فردی که به نسبت بهش تعهد داری هم میتونه باشه. به هر جهت یک تصمیم کلی رو بله این فرد بهش فکر میکنه که یک تصمیم جدی و کلی بخواد بگیره، بله، و یک نقاب، انگار که فکر میکنه شما یه چیزهایی رو مخفی میکنید، یه چیزهایی رو دوست ندارید اون بدونه یا هر کس دیگه ای. و هر جهت چون احساس او هست میتونه اون نقاب روی چهره خودش باشه که اون حرف دلش رو از شما و از دیگران مخفی میکنه، میتونه این حالت رو هم حتی داشته باشه. مسئله دیگری که کائنات بهش اشاره میکنه در خصوص با شما یه چیزایی شنیده که احساس میکنه که شما یک ناامیدی یا یک خیانتی به شما شده، یا یک ناامیدی رو حس کردید، یا نسبت به یک کار، یک مسئله احساسی، یه شرایط سختی رو داره بهش اشاره میکنه، یا حالا دوست صمیمی شما رابطش با شما خراب شده باشه، یا توی خانواده اگر این فرد هستش بین شما افراد خانواده مشکلاتی رو حس کرده یا دیده و شنیده. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه اینکه این فرد اون چه که میدونه در مورد شما رو هم دوست نداره با دیگران در موردش صحبت کنه، یعنی که حالا یه چیزایی در مورد شما فهمیده دوست نداره با کسی صحبت کنه. اصلا این فرد شما رو تو صفحات مجازی میدونه، میشناسه، دوست نداره با دیگران صحبت کنه. آدمایی که شما رو هم میشناسن، دوستای مشترک هستن، که مثلا بخواد بپرسه که شرایط شما چجوریه، مسائل زندگی شما چطوریه، یا حالا تو خانواده هستش اینکه دیگران زوم کنن که چرا میپرسی، چرا کنجکاو هستی. به هر جهت در جایی که میدونه چیزی که داره اینجا نشون میده دوستان مشترک یا حالا میتونن افراد خانواده، همکاران باشن، یک فرد یا افرادی رو مشترک میبینه، یا حالا به طور مثال رفته تو صفحه مجازی نگاه کرده دیده یه دوستی داره که با شما هم این فرد دوست هست، میتونه اینطور باشه. ولی خب برای اینکه جای سوال باقی نذاره برای اون فرد در موردش صحبت نمیکنه. به این رو هم این مسئله هم داره کائنات بهش اشاره میکنه، یعنی چیزایی که فهمیده رو در اختیار دیگرون اطلاعات رو قرار نمیده. بله، مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه این هستش که فکر میکنه که شما تجربه تلخ هم زیاد داری، یعنی که حالا شما رو یک صفحه تمیز بدون گذشتت رو نه، احساسش بر این هستش که شما یه سری تجربه تلخی رو هم داشتی در زندگیت. بله، و مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه این هستش که این فرد اگر شما بانو هستی شما رو یه بانوی موجه میشناسه، اگر شما بانو نیستی احساس میکنه که یک بانوی موجه، یک نفر که یک بانویی که شما خیلی بهش اعتماد دارید وجود داره، و از طرف دیگه ستاره اقبالتون رو حتی این فرد با خودش مشترک میبینه. احساس میکنه که یه اتفاقایی که تو زندگی خودش برای خودش افتاده برای شما هم افتاده. به طور مثال عرض میکنم، شما یک جدایی رو تجربه کردی، از نظر احساسی او هم تجربه کرده، از نظر مالی یا حالا یه جابجایی، یه مکانی، یه جابجایی شغلی و مسائلی از این قبیل رو داره بهش اشاره میکنه. و موضوع دیگری که هستش توی
این مسائل و افکار غرق شدن این فرد رو داره بهش اشاره میکنه. یعنی که یه سری افکار هستش که توی ذهن این فرد هست و از اون افکار رهایی پیدا نمیکنه، راحت نمیشه. بله، ببینیم دیگه چه مسائلی رو کائنات میخواد بهش اشاره کنه. این که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. بله، احساس این که سردرگم شده، دقیقا نمیدونه چرا، حال دلش متغیر هستش، دنبال راهکار میگرده و دنبال راه چاره برای خودش میگرده. بنابراین ذهنش میخوای بدونی درگیر شده. بله، ذهن این فرد درگیر هستش و عقاب رو داره بهش اشاره میکنه. چیزی که اینجا میبینیم تیزبینی، فکر میکنه شما فرد بسیار تیزبینی هستی، فرد بسیار دقیقی هستی. در مورد شما فکر میکنه که شما توانایی این که بتونی از زندگیت و از شرایطت لذت ببری رو داری. اینکه خب یه انسان از شرایطش بتونه استفاده کنه، نکات مثبت زندگیش رو در نظر بگیره تا اینکه جنبه های منفی در مورد شما اینطور فکر میکنه شما با لذت های زندگی آشنا هستی، میتونی یک محیط امن و گرم و صمیمی رو به وجود بیاری. بنابراین این فرد توانایی این رو داره که نکات قوت شما رو تشخیص بده. بله، و اونچه که در ذهن شما میگذره سعی میکنه به اون مسائل پی ببره و خودش رو با شما جفت روحی میشناسه، خودش رو با شما جفت روحی میدونه و این که به دست آوردن شما خیلی میتونه ساده باشه اینطور اصلا فکر نمیکنه. فکر میکنه که شما خیلی به دست آوردنت سخت هستش. شما رو مطیع خانواده میدونه که یا علاقه‌مند به خانواده، علاقه‌مند به جمع‌های گروهی میدونه و احساس میکنه که شما فردی هستی که میتونی دست به هر کاری بزنی. وقتی در کنار خانواده باشی میتونی موفقیت هایی رو کسب بکنی. شما رو اینطوری فکر نمیکنه که فردی باشی، یعنی که از همه دور افتاده باشی. فکر میکنه که شما به جمع‌های دوستانه و جمع‌های خانواده خیلی علاقه‌مند هستی. حالا اگر اینطور نباشه هم اون اینطور در موردتون فکر میکنه. بله، و خورشید رو داره بهش اشاره میکنه. رفتارهاتون، احساس میکنه که شما فردی هستید که میتونی رفتارهای خود رو کنترل کنی. شما رو فرد صمیمی میدونه، فردی هستی که رفتارهای خودت رو میتونی کنترل کنی، فردی هستی که موفقیت هایی میتونی کسب کنی، در راستای اهدافت تلاش هایی میتونی بکنی و شما رو یک فرد کامل میدونه از نظر شخصیتی. مسئله دیگری که داره بهش اشاره میکنه در اینجا میگه که شما فردی هستی که میتونی به راحتی از موانع رد بشی و فردی هستی که عاشق خانواده هستی، فردی هستی که دل زنده‌ای، میتونی یک رابطه عاشقانه داشته باشی، فردی هستی که چشمهای بسیار خاصی داری، دیدگاهت خاص هستش. از نگاه این فرد شما فرد بسیار متفاوتی هستی. از تاریکی ها به روشنی معنیش چه هستش؟ داره به این مسئله اشاره میکنه که یه سری ابهاماتی در ذهنش وجود داره که دوست داره اون ابهامات برطرف بشه، همونطور که ملاحظه میفرمایید، و خبرهایی که از سمت و سوی مختلف در مورد شما میتونه بگیره، این رو داره بهش اشاره میکنه. پیام ها یا خبرهایی که به طور مثال از صفحات مجازی میتونه بگیره، خودش شما رو تعقیب کنه، ممکن هستش. و عشق رو، کارت عشق رو داره بهش اشاره میکنه و لمس کردن، اینکه خب خیلی دوست داره شما رو لمس کنه، خیلی دوست داره در کنار شما باشه، خیلی دوست داره با شما وقت بگذرونه رو خیلی خوب داره بهش اشاره میکنه. اینجا خیلی واضح داره بهش اشاره میکنه.
ولی مثل یک شعر، مثل یک آهنگ بی صدا میدونه شما رو. توی اون سکوتی که بین شما وجود داره، یا حالا اگرم صحبتی باشه اون صحبت شاید عاشقانه نباشه، ولی خب در سکوتش حتی شما رو حس میکنه، اون عشق رو احساس میکنه و پیش خودش احساس میکنه که وقتی یه موسیقی گوش میکنه احساس میکنه در کنار شما هست. خیلی رویایی میشه، خیلی احساسی میشه وقتی که یک آهنگی رو گوش میکنه و یک متانت و نجابت خاصی این فرد در شما میبینه. یعنی که حالا هر انسانی در درونش ممکن هستش یه چیزایی برای خودش داشته باشه که هر کسی نتونه ببینه، اما این فرد اون متانت و نجابت شما رو میبینه. بله و به عقاب دو سر داره اشاره میکنه، اینکه یک سری از دیدگاهاش، یه سری از حدسیاتش، یه سری از دانسته هاش وجود داره که در مقابل اون یه چیزایی رو هم هست در مورد شما نمیدونه و احساس میکنه که شما یه چیزهایی رو پنهان کردی، یه چیزهایی رو پنهان کردی، یه نیمه پنهانی وجود داره که شما از اون محافظت میکنید که کسی سردر نیاره و از طرف دیگه نشون دهنده این هست احساس میکنه با شما میتونه خیلی کامل بشه، با شما میتونه خیلی کامل شه. فکر میکنه شما فرد بسیار باهوشی هستی، میتونی توی مسائلش، کارهاش کمکش کنی، بهش یاری برسونی، یا حالا اون مشکلاتش رو بخوای کمک کنی حل بشه، یا همفکری بکنه با شما. فکر میکنه از نظر همفکری میتونه همفکری بسیار بسیار خوبی بین شما، میتونه اطلاعات بسیار زیبایی رد و بدل بشه، یا حرفایی شما بزنید که باعث رشدش بشه. از نظر فکری شما رو متفاوت میدونه. بله، متولد شدن، احساس میکنه که با شما اگر این زندگی رو شروع کنه انگار که از اول متولد شده، یعنی که انگار یک زندگی جدید. احساس میکنه که بسیار بسیار میتونه رابطهش با شما متفاوت تر از تمام، حالا اگر روابطی که داشته، به طور مثال رابطه ای اگر با فرد دیگری و یا با خواهر، با برادر، با دوستان، با اطرافیان، فکر میکنه که رابطه بسیار بسیار متفاوت میتونه باشه نسبت به اون رابطه‌ای که با دیگران داشته. ببخشید عزیز دلم، بنابراین خیلی متفاوت میبینه موضوع رو. بله و اینکه خب پیش خودش فکر میکنه که این روزهایی که داره میگذرونه نکنه کارماش هستش که عاشق یه نفر هست، نمیتونه ولی با اون ارتباط بگیره. این مسئله خیلی ذهنش رو یه موقع ها درگیر میکنه و اصلا تحمل این مسئله رو نداره. این قلب رو هم نشون میده. بله و از طرف دیگه سینا به امتحان کردن معنا هم میده. اینکه حالا سینا کلا به معنای امتحان کردنه، اینکه پیش خودش رو احساس میکنه که باید یه جاهایی هم شما رو امتحان کنه. ولی فکر میکنه یه جاهایی باید شما رو امتحان کنه و به طالع داره اشاره میکنه. طالعتون یکی هست، اونجا میگفت ستاره بالمون یکی هست فکر میکرد و میتونه حتی عرض کردم نسبت به گذشته شما و خودش رو وقتی مرور میکنه یه چیزهایی رو شبیه به هم پیدا میکنه. اگر حالا شما اگر کسی فاصله گرفتی یا با کسی حالا جدایی رو داری تجربه میکنی یا مسائل از این قبیل، نگرانی بازگشت اون فرد به رابطه با شما، به زندگی با شما رو هم داره. این فرد پیش خودش فکر میکنه نکنه با حالا دوست قبلیش آشتی کنه، نکنه با همسر قبلیش آشتی کنه و از این نگرانی هم داره این فرد. حالا اگرم با شما این فرد رابطه ای داشته، توی محل کار بودین یا حالا یه جورایی حالا توی یه جمع دوستان و حالا اگر یه قهری بین شما هست، یه ارتباطی اصلا قبل بوده و تموم شده، به یک بازگشت هم فکر میکنه. حالا بازگشت شما
و یا خودش نسبت به شما. مسئله‌ای که وجود داره، یک موفقیت رو در مورد شما حس کرده، شنیده. حالا میتونه این موفقیت کاری باشه، مالی باشه، و یا اینکه یک خانوادگی باشه، یک موفقیت، انگار که حالا از نظر ثروت میتونه باشه، از نظر قدرت میتونه باشه، وجه اجتماعی، مالی، احساسی. یک موفقیتی رو در مورد شما فکر میکنه، حس میکنه. بله، این که خب شما ممکنه خیلی بدجور عصبانی بشی رو بهش فکر میکنه یه موقع ها، و اینکه ممکن هستش که شما به طور آنی یک حرکتی رو انجام بدی، در مورد شما فکر میکنه. بله، پریدن، پرش کردن، موفق شدن، حرکت‌های آنی برای پیشرفت در مورد شما حس میکنه، و اینکه حالا پیشنهادی که بخواد به شما بده ممکن هست آنی باشه، به اون مسئله هم فکر میکنه این فرد. بله، به مشورت کردن و جمع‌های دوستانه، اینکه حالا شما ممکن هست علاقه‌مند باشی رو هم بهش داره اشاره میکنه. عنصر آتش رو داره خیلی واضح بهش اشاره میکنه در اینجا، و یا حالا خلق و خوی آتشین داشتن رو بهش داره اشاره میکنه، و روح شما رو خیلی به ایشلتر به معنای شفاف، براق، نورانی میبینه. یعنی از نگاه او شما یک سری اعتقادات داری که نسبت به اون اعتقادات میتونی پایبند بر اعتقادات باشی. از نگاه او انگار که یک چارچوب خاصی داری، حالا میتونه دینی باشه، این اخلاقی باشه، هر چی که هست. فکر میکنه شما در یک چهارچوبی وجود، در فکر شما، ذهن شما یک چهارچوبی وجود داره، و متقابلا نسبت به رفتاری که میخواد با شما داشته باشه فکر میکنه با خودش که نکنه من این حرف رو بزنم بهش بر بخوره، نکنه من این کار رو بکنم بهش بر بخوره، و توی رفتارش حتی به این فکر میکنه که با شما باید چطور رفتار کنه. کلید رو بهش اشاره میکنه. به هر جهت این فرد با تمام این فکرایی که داره، کائنات داره میگه که کلید در دستش هست، راه حل رو دقیقا میدونه چی هست و پیدا کرده. این فرد فقط منتظر یک فرصت هستش. و میگه حس ششمش حتی بهش کمک میکنه، احساس میکنه که با شما از نظر ذهنی یک اتصالی وجود داره بین او و شما. بله، برکت، سلامتی رو بهش داره اشاره میکنه، به باران داره اشاره میکنه، رحمت و برکت و سلامتی، و احساس میکنه که شما فردی هستی که خیلی آروم آروم تو مسائلت پیش میری، و این رابطه هم میتونه خیلی آروم پیش بره، و اینکه احساس کنه که مثلا شما 100% میای پیشنهاد میدی، اصلا همچین فکر رو این فرد نداره. و مسئله‌ای که داره بهش اشاره میکنه، یک پیامی که میخواد برای شما بفرسته رو داره بهش اشاره میکنه. حالا میتونه به این هم فکر بکنه که شما بله، حالا شما اگر قلیون میکشی، سیگار میکشی، به چیزی علاقمند هستی، در مورد اون هم اطلاعاتی داره. حالا یا اگرم بدت میاد، اونها هم براش خیلی مهم هست که بدونه. اینکه شما توی رابطه جور طرف مقابل رو میکشی رو حس میکنه در شما، و فکر میکنه شما از اونایی هستی که ساپورت میکنی، حالا اگر بتونی هر کاری که از دستت بر بیاد انجام میدی، مسئولیت پذیر بودنتون رو میدونه. بله، رقص زیر باران. بله، کارت رقص زیر باران هستش. اینکه شما در هر شرایطی میتونید
کنترل داشته باشید روی مسائل، میتونید یک جمعی رو شاد نگه دارید، میتونید به راحتی رو پای خودتون بیستید و در واقع این فرد احساس نمیکنه از اون رابطه هاست که کسی بخواد سربار کسی بشه. یک رابطه ای که خیلی آروم و خوب میتونه با هم پیش بره رو داره در مورد شما فکر میکنه و احساس میکنه که شما توی مسائل عاشقانه، توی روابط عاشقانه شما آشنایی با این مسئله داری. یعنی یا بهتر بگیم که شما رو خیلی پر احساس میبینه، شما رو خیلی با احساس میشناسه و احساس میکنه که شما توانایی اینکه حالا یک رابطه ای رو داشته باشی رو داری. حالا اینکه توانایی های ذهنی رو بهش داره اشاره میکنه. یه موقع هستش که یک رابطه یک طرفه هستش. به طور مثال یک فرد وقتی میخواد با یه نفر وارد رابطه بشه به این فکر میکنه من اینو دوست دارم، من اینو میخوام، من اینجوری میخوام باشه و طرف مقابل رو اصلا در نظر نمیگیره. ولی در اینجا احساس میکنه که شما یک تعادلی میتونی توی رابطه برقرار کنی. یعنی یک رابطه دو طرفه، دو نفره باشه، نه دو تا رابطه یک نفره. ولی عزیز دلم، چیزهایی که این فرد در مورد شما حس میکنه، احساس میکنه و چیزهایی که میدونه رو شنیدیم. چون تا این لحظه لایک سابسکرایب نکنی، لطفا لایک و سابسکرایب کن، از چنل خودت حمایت کن، اون زنگوله رو هم بزن. در نور باشی.